سلام شاگردای عزیز، خدا کنه جور و صحتمند باشید. من فرهاد وزیری باز در خدمت شما. خدا کنه درس گذشته را گرفته باشید. می پردازیم به درس امروزی ما. بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز ما Basic of Computer Science. عنوان درس ما Organization of Computer Components. Organization of Computer Components. تشکیل اجزای کامپیوتر. The major functional unit of a computer are listed below. واحدهای مهم وظیفوی کامپیوتر در پایین لیست کردیده. نمبر اول input unit، واحد ورودی. نمبر دوم output unit، واحد خروجی. نمبر سوم memory unit، واحد مموری. arithmetic logic unit، واحد محاسبوی. و همچنان control unit، واحد کنترل کننده. میم در چارت میبینیم input unit، program and data. تمام پروگرام ها و معلومات ما ورود میشه از طریق واحد input یا ورودی. بعد از او با memory unit میره. از memory unit با arithmetic logic unit با واحد محاسبوی میره. وقتی که اینجا محاسبه بالایشان اجرا میشه پس میرن با memory unit با واحد مموری. و بعد از واحد مموری با output unit میرن و نتیجه را برای ما نشان میده که این سه بخش اساسی که memory unit است، control unit است و arithmetic logic unit است به نام central processing unit یعنی واحد پروسس کننده مرکزی یاد میشه. The input unit read and accept instruction or data given to the computer. input unit یعنی واحد ورودی قبول میکنن تمام هدایات را و او را مرور میکنن. The input units read and accept instruction or data given to the computer. input unit یا واحد ورودی تمام معلومات هدایات را قبول میکنه و او را میخوانند که امو معلوماتی که به کامپیوتر داده میشه. The instruction and data are stored in the memory unit. تمام هدایات و معلومات ذخیره میشه در واحد مموری. All the intermediate and final result are also stored in the memory. نتیجه آخر و وسطی را همچنان در memory unit چی میشن؟ ذخیره میشن. The arithmetic logic unit ALU is the place where arithmetic and logical operation are performed. The arithmetic logic unit و همچنان ALU واحد محاسبوی کامپیوتر که هست ALU یعنی arithmetic logic unit جای هستند که اونجا تمام محاسبات و همچنان محاسبات منطقی اونجا عملیات منطقی اونجا چی میشن؟ اجرا میشن. The control unit reads the instructions stored in the memory. کنترل یونیت چی کار میکنن؟ تمام هدایات را میخوانن که در مموری
یونیت یعنی واحد مموری و چی هستن؟ ذخیره شده. and then interprets and execute them و بعدا او را تفسیر و چی میکنن؟ او را اجرا میکنن. When arithmetic and logical operation are to be performed وقتی که محاسبات منطقی و محاسبات مربوط به محاسبات و همچنان عملیات های منطقی اجرا میشه they are done using the arithmetic unit اینها توسط arithmetic unit یا arithmetic logic unit چی میشه؟ اجرا میشه. when the result needed to be printed وقتی که ضرورت پیدا شد برای پرینت کردن نتیجه the control unit activates the output unit and the result get printed. control unit چی میکنن؟ output unit فعال میسازه که تا نتیجه چی شود؟ برای ما پرینت شود. The control unit, memory and ALU put together are called the central processing unit CPU of a computer. Control unit و همچنان memory unit و ALU یعنی arithmetic logic unit تمام اینها یک جای با نام central processing unit کامپیوتر یاد میشه. میم در بخش پایین input unit است. اینجا ببینین شاگردا ما بازی چارتا تشریح میکنیم. input unit وقتی که دیتا داخل به کامپیوتر میشه او را چی میکنن؟ قبول میکنن و او را روان میکنن با کجا؟ با memory unit. بعد از آن دیتا از memory unit میره با arithmetic logic unit که اینجا محاسبات بالایشان انجام شود یا عملیات ها بالایشان انجام شود و بعد از این میرن با memory unit در اونجا ذخیره میشه و اگر ضرورت شد که نتیجه را پرینت بگیریم یا نتیجه را ببینیم کنترل یونیت چی میکنن؟ آوتپوت یونیت فعال میسازه که نتیجه را برای ما چی کو؟ پرینت کو. میم در بخش پایین یک عنوان دیگر را میخوانیم input devices input unit واحدات ورودی. Input devices accept data from a user and convert them into a form that can be understood by a computer. Input device دیتا را از طرف یوزر یا استفاده کننده قبول میکنن و او را تبدیل میکنن به شکلی که کامپیوتر او را چی کنن؟ بفهمن. Some common input devices include keyboards, mouse, joystick and scanner. بعضی دیوایس های ورودی که عام هستند و کیبورد است، ماوس است، جویستیک و اسکنر است که توسط کیبورد ما میتونیم دیتا را به کامپیوتر داخل بسازیم. توسط ماوس همچنان ما میتونیم معلومات را به کامپیوتر داخل بسازیم. جویستیک همچنان ما میتونیم معلومات را به کامپیوتر داخل بسازیم از طریق جویستیک، یعنی زیادتر در گیم ها استفاده میشه. and اسکنر ما میتونیم چیزهایی که هارد داریم در روی ورق تصاویر است و کدام مطالب هستند او را ما میتونیم از طریق اسکنر به کامپیوتر چی کنیم؟ وارد بسازیم. You have already studied about these input devices in your previous classes. شما میگه درباره این input device ها در صنف‌های گذشته تان خواندین. Let's know about some more input devices. بیاین که چندین input device دیگر را بشناسیم. چون input device کیبورد، ماوس، جویستیک و اسکنر این بسیار عام است. ما ایرا در درس‌های گذشته در صنف‌های گذشته خواندیم. میم دیگر کدام input device ما داره. ایرا در انشالله در درس آینده تعقیب میکنیم. میم در بخش پرکتیکال برنامه وینورد باز میکنیم.
بلانک داکومنت. سه اپشن دینا روز خوانده بودیم. مم اپشن بعدی در بخش دوم. اپشن اولی ما که هستن مطابق چیستن؟ فونت هستن که شارتکتش کنترل پلس شیفت پلس اف. من مثلا ما نوشته میکنم رنت انتر. این فونت است. ما میخوایم فونت این تکست تبدیل کنم. میتونیم با استفاده این فونت ها و اگر فونت ها کم باشه ما میتونیم از CD او را چی کنیم؟ اینستال کنیم. فونت نوشته خود را ما میتونیم از طریق امی اپشن انتخاب کنیم. بخش دوم بولد، شارتکتش کنترل پلس بی است که تکست ما را بولد میسازه. مثلا فرض کنین این عنوان است، ما میخوایم عنوان ما چی شود؟ بولد به مم بی. و اگر به این شکل هم نمیتونین شما نمیکنین کنترل پلس بی بولد. دوم اپشن ما که است ایتالیک، تکست ما را به شکل ایتالیک تبدیل میکنه به این شکل. و شارتکت ازی که است کنترل پلس آی. دوم اپشن ما که هستن اندرلاین، زیر نوشته ما خط میاره. مثلا اینی یک لاین ما باید زیرش خط باشه به این شکل. مم اپشن بعدی را کار میکنیم استریک ترو. چی کار میکنم؟ وقتی که مثلا یک جای ما یا یک تکست زیاد دارم و او را میخوایم در پای یک جای مشخص ده او باز پسان ما پاک کنم یا وغیره یا متوجهش باشم، ما ای را چی میکنم؟ را یک خط میزنم به این شکل. و دیگه اپشن مهم که هستن که از اونجا ما میتونیم که مثلا یک نفر برای ما میگه ده به توان 2 نوشته کن، این خو 102 میشه. خیلی چی میکنم؟ یا ده به قاعده 2 این 2 را انتخاب میکنیم و من اپشن سابسکریپت بالاش چی میکنیم؟ اپلای میکنیم. ده به بنای 2. یک نفر برای ما میگه ده به توان 2 نوشته کن، ما از این اپشن دیگه استفاده میکنیم. و از اینی قسمت هم ما میتونیم که رن پاک میکنم رند یک پاراگراف اینتر. ما میتونیم خط خود را خرد و بزرگ کنیم. اینجا ما میتونیم اندازه تکست خود ما انتخاب کنیم، هر اندازه که خواسته باشیم تکست ما باشه. و همچنان از این اپشن هم ما میتونیم وقتی که اینجا و درجه مثلا تا 72 است، اگر از این قدم بزرگتر میخواستیم ما میتونیم از این اپشن دیگه استفاده کنیم تا که خواسته باشیم. و همچنان پس میتونیم با استفاده این اپشن پس تکست خود را خرد بسازیم. خب شاگردای عزیز، وقت کم است، انشالله موضوعات دیگر را در روزی بعدی دنبال میکنیم. خوب شاگردای عزیز، درس امروزی ما به پایان رسید. امید که درس امروزی را گرفته باشید. اگر کدام سوال، انتقاد، پیشنهاد دارین میشه که